کودکی آمد و مکتب را به خاک انداخت. 174 ستاره کوتاه شد. مادران در کوچه ها دیوانه می‌گردند، نام فرزند از لبانشان زبانه می‌گردند. کیف مکتب مانده بر در، کفش‌ها خاموش، اشک‌ها دریا شده، دلها شبانه می‌گردند. ای که موشک را به نام صلح رها کردی، خون مخصومان به دشت و دامن وا کردی. کودکی میخواند درس، شعر مینوشت، تو بهارش را به یک لحظه فنا کردی. ای خدا این خاک را از ماتم بردار، روح 174 را به نور بسپار. نامشان را باد در گوش زمین